حالا میریم سراغ مهمترین بخش پروفایل این آدم، رفرنس ها، کسایی که این آدم میزبانشون شدن و اونا مهمان این آدم بودن. ببینید نظر اونا چی بوده. مثلا یکی بوده از استرالیا، چه سالی؟ سال 2024. یه ستاره هم براش زده، نوشته حتما دوباره پیشش میمونم. این خیلی مهمه. بعضیا مینویسن این خیلی آدم نایسی بود، خیلی آدم خوبی بود، اما من دیگه پیش این آدم نمیرم. اونجا باید یه آلارم گوشاتون زنگ بزنه و با خودتون بگین چرا پیش این آدم نمیره. حتما باید به اون آدم پیام بفرستین و بگین تو چرا اینو نوشتی، چه اتفاقی افتاده بود که تو بعد از اینکه زمان تموم شد دیگه علاقه‌مند نبودی که پیش این آدم بری بمونی. بعد اینجا زیرش توضیحات نوشته که آقا من چرا با این آدم موندم، با این آدم چی کارا کردم، کجاها رفتیم با هم دیگه، چطور وقت گذروندیم و چه لحظه هایی با هم دیگه داشتیم. بعد میایم پایینتر میبینین یه آدمی سال 2019 از اسپانیا، یه دختر تنها، راجع به تجربهش نوشته و خیلی کیف کرده. یه آدم دیگه ای بوده از ویتنام بوده، اونم خیلی کیف کرده سال 2015. همینطور میریم پایین و میخونین. اگه یه وقتی دیدین یه کسی راجع بهش چیز خوبی ننوشته بود، حتما گوشتون زنگ بزنه. خب بریم سر وقت گزینه فرندز. بریم ببینیم این آدم چند تا دوست داره. ببین الان این آدمه 97 تا دوست داره. دوستاش هستن، میبینین از کشورهای مختلفن، آدمای مختلف، دختر، پسر. این خودش خیلی نکته مثبتیه که همش از یک کشور نباشن. این متوجه میشین که این آدم چقدر ارتباط داره و اینها. تو فیوریتش هم چیزایی که مورد علاقهشه، خب چیز خاصی ننوشته. این آدم خب پروفایلش جذابه. حالا میخواین برای این آدم درخواست بنویسین. سند ریکوست رو میزنید. برای شما نوشته که، یعنی برای من که الان ثبت نام کردم، نوشته پروفایلت کمتر از 50% تکمیل شده، حتما تکمیلش کن که اون آدمه بهت بیشتر اعتماد کنه. میگه حتما باید 50% تکمیل بشه. ما نمیتونیم هیچ کاری کنیم چون پروفایلمون کامل نیست. اوکی. من این پروفایل از قبل داشتم، چون اون پروفایل قبلی رو من تکمیل نکرده بودم. من با پروفایل خودم وارد شدم. الان یه گزینه دیگه هم که این وسط حالا الان هست و بهتون توضیح بدم. اینجا که میخواین سرچ کنید، میگه چی رو میخوای سرچ کنی. هاست میخوای پیدا کنی، میخوای اعضا رو پیدا کنی، میخوای کسایی که مسافرن رو پیدا کنی، میخوای ایونت پیدا کنی، اتفاقایی که هست و اینها رو ببینی، میخوای گروه ها رو پیدا کنی، یا میخوای توصیه های محلی ها رو ببینی. جذاب. مثلا توصیه محلی بزنم، مثلا استانبول، ترکیه انتخاب میکنم اگه بیاد. بله. میگه دنبال چی هستی؟ چه موضوعی میخوای؟ میگه یه عالم سوال هست راجع به استانبول. مثلا نوشتم بازار محلی که میشه توی استانبول رفت کجاست؟ لوکال مارکت. سرچ کنیم و به یک نفر درخواست بدیم. میریم داخل سرچ و میگه که کجا میخوای بری. میزنم استانبول ترکیه. هم هاست رو میاره، هم مسافرها رو میاره، هم ایونت هایی که توی استانبول هست. هاستا رو میزنم، تاریخم رو میزنم، در چه تاریخ دنبال هاست میگردم. میگه چند نفر هستی؟ میگم مثلا 3 نفر. خب میگه چه جور جایی میخوای؟ اتاق اشتراکی میخوای؟ خصوصی میخوای؟ عمومی میخوای؟ من مثلا میزنم پرایوت، خصوصی میخوام. میگه ترجیحات رو اینجا میاره. شما میتونین توی این فیلترها انتخاب کنید اینکه رفرنس داره یا نه، اینکه این عضو آیا وریفای شده یا نه، اینکه جنسیتش چیه، به چه زبانی صحبت میکنه، رنج سنیش سنیه، آیا بچه دوست داره یا نه، حیوان خونگی اجازه میده یا نه، آیا سیگار کشیدن آزاده یا نه، ویلچر اصلا میتونه وارد اون خونه بشه یا نه، و همه اینا رو جواب میدین. فاصلش از مرکز شهر خیلی مهمه. من 5 کیلومتر میزنم و میگه اینا رو بر چه اساسی براش سورت کنم، به ترتیبی که اینجا گذاشتم مچ کردم، یا به ترتیب تجربه، یعنی بر اساس تجربیات آدما، یا بر اساس اینکه آخرین باری که وارد این سایت شد چه زمانی بود. من میگم بر اساس آخرین زمانی که وارد شده. سیو میکنم و افرادی که با اون مچه برای من میاد بالا. این گوشه رو دقت کنید. اینجا نوشته ریسپانس ریت، یعنی اون درصدی رو داره نشون میده که اون آدم چقدر پاسخگوی اون درخواست است. خب این مهمه که اون آدم پاسخگو باشه. مثلا امروز اکتیو بوده ولی پاسخگو نبوده. البته پاسخگوییش رنج 0. علت هم داره، چون این آدم 3 تا رفرنس داره. احتمالاً کسی بهش درخواست نداده، نمیدونم، فکر میکنم. این یکی 28%، این یکی 100%، 70 تا رفرنس داره، زبان ترکی و انگلیسی بلده، امروز هم اکتیو بوده. خب گزینه خوبیه. میزنم روش.
کلی اینجا توضیحات نوشته، شهرشو نشون میده، رفرنساشو میاره. اینجا همون جایی که گفتم حتما بخونیم این رفرنسا رو. همه گفتن دوباره باش میمونن. کشوراشو باید چک کنیم. مصر، فرانسه است، تهران از ایران بوده، برزیل بوده، ترکیه است، از خود روسیه بوده، آمریکا بوده. همشون هم گفتن میمونیم. اینا رو میریم پایین ببینیم که چه خبره، کی بوده، چه سالی بوده. اینا رو همه چک کنید، بخونید. چیا خیلی بارز بوده تو پروفایل این آدم؟ این بالا نوشته 54 نفر گفتن خیلی با محبت بوده، فرندلی بوده. 50 نفر گفتن خونش خیلی تمیز بود، خیلی اهل تفکر بود، خیلی دانش زیادی داشت، آدم قابل اعتمادی بود، آدم منعطفی بود و کلی مشخصات ازش. اینجوری میتونیم متوجه بشین که این آدم چه جوری بوده. محترم بوده، تمیز بوده، همه اینا. این رفرنس ها رو حتما مطالعه کنید. بعد میاد پایین در مورد این آدم چیا وجود داره حتما بخونید. About me رو حتما همیشه باید بخونید، علاقه‌مندیاش، فیلماش، کتاباش و همه اینا. بعد که اینا رو همه رو دیدین درخواست میدین، ریکوست میدین، تاریخ مینویسین، تعداد مینویسین و درخواست. اینجا خیلی مهمه که بهش بگین که چرا علاقه‌مندین که با این آدم برید بمونید و اونجا اقامت داشته باشین. حتما اینو جداگونه بنویسید. البته میتونید اینو به صورت درخواست کلی بنویسید و برای همه آدم‌ها اینو سنتوالش کنید، اما بهتره که دونه بدونه با جزئیات برای هر آدمی جداگونه بنویسید که مثلا من دیدم که تو فلان شهر زندگی می‌کنی، من به فلان موضوع در این شهر علاقه‌مندم، دیدم که مثلا تو بچه دوست داری و من بچه همراهمه و از این چیزا، که اون آدم بدونه که تو اختصاصا داری برای اون آدم این توضیحاتو می‌نویسی. اینجا همه اینا رو می‌نویسی و ریکوست رو می‌فرستی. من ارسال رو نمی‌فرستم که به هر حال نمیخوام برم بمونم. به جز این من براتون دیگه چی توضیح بدم؟ این در مورد هاست. در مورد ترافلرها میگه آدمایی که سفر کردن به اون شهر و اون کشور اینا بودن. حالا مثلا میرم سراغ این از کجا؟ از کانادا. این آدمیه که توی فلان تاریخ 22 اکتبر تا 24 اکتبر رفته استانبول و اونجا سفر کرده. این پروفایل این آدمه. این مثلا اهل پرو بوده و رفته استانبول. گفته کی رفتم، این تاریخ رفته استانبول و توضیحات این آدم رو راجع به اون سفره میتونید ببینید. مثلا این آدم از کشور چین رفته استانبول. میتونید اینجا بزنید رو ویزیتین استانبول و اینجا ببینید که چند روز اونجا بوده و چه تجربه اونجا داشته. اینم به هر حال جالبه که بخونید اینا رو. حتی میتونید به اینا پیام هم بفرستین، راجع به یه موضوعاتی ازشون سوال کنید. این قسمت راجع به ایونتایی که توی استانبول برگزار میشه. مثلا این نوشته دیروز بوده این تاریخش، اینو نوشته امروز بوده. 2 تا گزینه داره، جوین و اینوایت. میتونین دعوت کنین و میتونین برین پیششون. میتونین برین اینجا ببینین که چه چیزایی بوده و چیکار میخوان بکنن و چه ایونتایی اونجا هست. و مثلا این ایونت عکاسیه برای فردا. آدمایی که اونجا قراره شرکت کنن اینا هن، اتندی اینا هن، اون آدمایی که تشکیل دهنده این ایونت بودن اینا هن، جاش اینجاست و کلی موضوع راجع به اینا که میتونید کلی بخونید و اینجا بچرخید. به جز این یه گزینه دیگه هم داره، هنگ اوت. اینجا جاییه که شما میتونید دور همیا رو سرچ کنید. مثلا درینک تی، میگه میخوام که برم قهوه بنوشم یا چای بنوشم و دنبال یه آدمیم، یا میخوام برم پیاده روی، میخوام برم غذا بخورم، میخوام برم پارتی، میخوام برم شهر رو بچرخم و دنبال یه عده آدمم. این دور رو میزنید و اتفاقی نمیفته. بیکام اویلیبل رو باید بزنید. حتما لوکیشنتون رو باید حتما باز بذارید. وقتی اینو بزنید اینجا میایم بالا، یعنی اینجا نوشتین که من دوست دارم که قهوه بنوشم یا چای بنوشم و اگر که دور همی باشه اینو که هی بزنید اینجا براتون گزینش میاد و میتونید انتخاب کنید اگر که دوست دارین و باشون بریم وقت بگذرونید. من اینو کنسل میکنم چون لازمش ندارم. خب حالا اینجا صفحه اصلی منه، این اکانت منه. درخواستایی که قبلا برای کسی ارسال کردین، چه اکسپت شده باشه چه رد شده باشه، همه اونا تو قسمت اینباکستونه. اینجا درخواستایی که فرستادین، قبول کردن یا قبول نکردن، از ایران یا جاهای مختلف دیگه. یه چیزی که میخواستم بهتون بگم که خیلی مهمه حواستون باشه، توی سرچ مثلا من الان میزنم همون استانبول و ترکیه، هاستو میزنم، تاریخمو میزنم و میزنم که برام کسی رو بیاره. خب توی فیلتر من یه چیزی رو میخوام سرچ کنم و به شما نشون بدم که حواستون به این موضوع باشه. توی کیورد میزنم. میخوام بگم بعضی وقتا توی پروفایل ها نگاه کنید،
خب نکنید این یه پروفایل یه آدم است خب توی ترکیه که 54 تا رفرنس داره. اتفاقا رفرنساش هم رفرنس های خوبی هن. همه گفتن ما دوباره باش میمونیم، مشکلی نداریم، از شهرها و کشورهای مختلف بودن. ولی یه نکته ای داره پروفایل این آدم که اینو حتما باید بخونید. توی قسمت About Me پایینش یه چیزی داره، نکنید اینجا سطر دوم یه قسمتی داره نوشته Open Minded, Naturist, Nudist, Adventurous, Libertine, Lively and Lovely. این کلمه ها یعنی که این آدمه ممکنه، حالا بعضیا اینو نوشتن واقعا توی پروفایلاشون، ممکنه که توی خونهشون کاملا برهنه باشن و انتظارشون از مهمان همین باشه که اون هم کاملا برهنه باشه. اعتقاد دارن به آزادی، به راحتی و هیچ اتفاقی هم ممکن نیفته، ولی خب اون آدم این شکلیه. بنابراین قبل از اینکه درخواستتون رو بدین حتما پروفایل‌ها رو کامل مطالعه کنین، بخونین و دقیق ببینین اون آدم چه سنخیتی اصلا با شما داره یا نه، اون آدم چه مشخصه و چه ویژگی‌هایی داره و چی نوشته داخل پروفایلش. این نکته‌ای بود که دوست داشتم بهتون بگم. دیگه چیز دیگه این نمیمونه. یه داشبورده که خب هر کسی که براتون درخواست فرستاده باشه مثل این فرند ریکوست این توه، باید برین بگی که میخواین یا نه. مثلا پروفایل یه نفر میارین، اینجا میارین تو گزینه مور، خب میزنین اد فرند، بعد اینجا بهتون میگه که درخواست دوستیتون ارسال شد، باید منتظر باشید. تو قسمت داشبورد یه قسمتی داره تو دو لیست. تو دو لیست ایناست، خودش نوشته کوچ سرفرایی که یعنی مهمان ها، یعنی کسایی که اینجا مسافرن و اینها، البته میتونن هاستن باشن، میخوان که یه دوره همی داشته باشن، همون که براتون توضیح دادم تو هنگ اوته. بعد گفته که لوکیشن تو بزن تا ما بهت بگیم که این اطراف چه خبره و چه ایونت ها و چیزایی اینجا وجود داره و اینکه اینجا برامون بنویس که سفر بعدیت کجاست، در چه تاریخی، ما بهت پیشنهاد بدیم آدم ها رو و ایونت هایی که آپکامینگه، یعنی قراره که بیاد جلو اینجا میاد. اینجا البته خودت میتونی ایونت رو ایجاد کنی، کرییت ایونت، اونایی که هست که تو ایونت هست. اینم از این و اینجا میتونی دوستاتو دعوت کنی و همین. این سایتش بود couchsurfing.com و اینم اپلیکیشنش بود که کامل براتون توضیح دادم 0 تا 100. طبق معمول لایک و کامنت و شیر و سابسکرایب یادتون نره. مرسی که با من همراه بودین. اگه تا اینجا ویدیو رو دیدین امیدوارم به دردتون بخوره، خوشتون اومده باشه، کلی سفرهای جذاب برین، کلی دوستای باحال و خفن تو کل دنیا پیدا کنید و خلاصه حالشو ببرین. هر سوالی دارین برام کامنت کنین. اگر احیانا تجربه‌ای از کوچ سرفینگ داشتین که خیلی خفن بود یا خلاصه یه تجربه‌ای بود که دوست داشتین به بقیه آدما بگین، حتما شیرش کنید، بگید که با هم استفاده کنیم. من تمام سوالاتتون رو جواب میدم، همه کامنت‌ها رو جواب میدم و در مورد امنیت سایتم قبلا بهتون گفتم، حتما اون ویدیو قبلیمو ببینید، اینجا تو انتهای ویدیو براتون میذارم. راستی کوچ سرفینگ توی ایران یه نکته ریزم داره. آره دیگه خودتون بلدین دیگه.